سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما امروز اومدیم به یکی از قدیمی ترین محله های تهران. اینجا میدون بریانکه، توی محله بریانک در جنوب غرب تهران. ما میخوایم از این میدون تا خیابون حسام الدین تو محله هفت‌چنار بریم و این محله قدیمی رو با هم دیگه ببینیم. الان که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم روز چهارشنبه است و ساعت هم حدود 7:30 غروبه. بریانک و هفت‌چنار دو تا از محله‌های قدیمی جنوب غرب تهرانه که الان ما داریم وارد محله هفت‌چنار میشیم. خیلی از فلافل فروشی‌های معروف تهران هم تو منطقه هفت‌چناره. یک پارک معروف هم داره به نام پارک هفت‌چنار که تو سال 1381 افتتاح شده و غروب‌ها خیلی از مردم و اهالی این منطقه برای تفریح به این پارک میان. دلیل اینکه به این منطقه، به این محله میگن محله هفت‌چنار به دلیل وجود یک درخت چنار کهنسالی بوده که دارای 7 متر قطر و 7 تا تنه بوده و مردم این منطقه میگفتن که در کنار این درخت یک چشمه آبی بوده که میتونستن برای خوردن و آشامیدن از اون استفاده کنن. همونطور که بهتون گفتم تو این منطقه و تو این خیابون میتونید فلافل فروشی های زیادی رو ببینید. معروف ترین فلافل فروشی که توی تهران هم خیلی معروفه فلافل هفت‌چنار. این فلافلی که دارین میبینید که جلوی صفه که همیشه تو هر موقع از روز که بیاین یک صفی جلوی این فلافلی میبینید. محله هفت‌چنار و بریانک مکانهای دیدنی زیادی داره که معروفترین اونها موزه حیات وحش هفت‌چناره که اون ساختمونیه که داریم میبینید. ما حتما سعی میکنیم که یه ویدیو جداگانه از موزه هفت‌چنار بگیریم و بریم و داخلش رو کاملا بهتون توضیح بدیم.
اینجایی که الان ما اومدیم اول خیابون حسام الدینه که خیلی این خیابون رو به نام حسام السلطنه میشناسن. اینجا هم یه گوشت فروشیه که قیمت‌ها رو نوشته که با هم دیگه ببینیم. گوشت گوساله کیلویی 190,000 تومنه که به دلار میشه کیلویی $7. مرغ هم امروز در تهران 54,800 که به دلار میشه حدود $1.80. محله بریانک و هفت چنار از جنوبی ترین قسمت های منطقه 10 تهرانه. منطقه 10 تهران هم توی جنوب غرب و یکی از مناطق پرجمعیت و متراکمه. یکی از دلایلی که باعث شده جمعیت خیلی زیادی توی این منطقه زندگی کنن، دسترسی خیلی خوبیه که به مناطق دیگه تهران داره. یکی از دلایل دیگه قیمت کمتر آپارتمان و خونه توی این منطقه نسبت به مناطق شمالی تهرانه. من از سایت‌های اینترنتی که نگاه می‌کردم قیمت هر متر آپارتمان حالا با توجه به امکانات و سن ساختمان بین متری 20 میلیون تا متری 30 میلیون تومان بود. به دلار میشه تقریباً متری $680 تا متری $1000. برای اجاره آپارتمان نوساز 70 متری هم 170 میلیون پول پیش با ماهی 4 میلیون تومان اجاره لازم بود که به دلار میشه حدود $6,000 پول پیش و ماهی هم $130 اجاره. یا برای خونه 60 متری هم 300 میلیون تومان در سال باید اجاره میدادید که به دلار میشه حدود $10,000 سالانه. همونطور که قبلا بهتون گفتم این منطقه دسترسی خیلی خوبی داره. شما میتونید ایستگاه مترو بریانک تو خط 7 مترو تهران از قطار پیاده بشین و با حدود 5 دقیقه پیاده روی به اینجا برسین. میتونید از تاکسیایی که از سمت خیابون جیهون، خیابون قصرالدشت و میدون جمهوری به سمت بریانک و هفت چنار میان هم استفاده کنید و به اینجا برسید.
اینجا هم خیابون افتکاریه. این منطقه کوچه‌های خیلی کم ارزی داره و بیشتر خونه‌ها هم متراژشون پایینه. تقریباً میتونم بگم بیشتر خونه‌ها بین 40 متر تا 70 متره. اما یه ویژگی که مردم این منطقه دارن خونگرمیشونه که خیلی مردم خونگرمی هستن و بیشترشون شاید بیشتر از 30-40 یا 50 ساله که ساکن این منطقه هستن. دوستای عزیزم، خیلی ممنونم که مثل همیشه ما حمایت میکنید. خیلی ممنونم که لطف کردین و این ویدیو رو تا آخر نگاه کردید. حتما نظرتون رو راجع به این منطقه و این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. اگه خیلیاتون ساکن این منطقه بودید یا خاطری از این منطقه دارید حتما به ما تو قسمت کامنت ها بگین. مثل همیشه براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مثل همیشه مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی از تهران و کشور ایران، خداحافظ.